درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت مارکوی گرامی هستم. ما یه برنامه قبلا با هم داشتیم. ایشون کارمند سابق وزارت جنگ هستن و یه مدتی به سربازان آمریکایی فارسی تدریس میکردن. البته قبل از اون در عراق بودن. حالا میخوایم بریم راجع به خاطرات ایشون از عراق ازشون بشنویم. خاطرات جالبی دارن. میریم پیش مارکوی گرامی. مارکوی جان درود بر شما. درود بر شما افشین عزیز، خوشحال هستم که دوباره مهمون برنامه شما هستم. سپاسگزارم از اینکه دعوت برنامه رو قبول کردی. من حالا برای دوستانی که دفعه اول دارن میبینن برنامه رو بگم که مارکو نام به اصطلاح مستعار ایشون هست، همون نامی که اونجا به این اسم در عراق فعالیت میکردن، چیزی که ازشون خواسته بودن از طرف به هر حال وزارت جنگ که اون موقع البته وزارت دفاع بود اسمش، اونجا کار میکردن به این اسم. خب حالا اصلا یه مدتی هم در عراق بودن، 1 سال در عراق بودن و خاطرات جالبی دارن. سوال اول اینه که شما چطور از عراق سر در آوردی؟ یه دفعه چی شد اصلا یه دفعه شما تو عراق خودتو تو عراق دیدی؟ این برمیگرده به سال 2007 میلادی که خب قبل از اون آمریکا به عراق حمله کرد و اون سالایی بودش که آمریکا خیلی نیاز به مترجم یا به کسی که زبان فارسی و دری رو بلد باشه خیلی احتیاج داشت، به اضافه اینکه به مترجمای عراقی هم احتیاج داشت، به خاطر اینکه همونطور که همه میدونن خب وقتی که آمریکا به عراق حمله کرد به خاطر سیاست‌های غلط این گیت های درهای کشور عراق باز شد و جمهوری اسلامی و ایادیش این فرصت رو دیدن که بیان وارد عراق بشن و کارهایی که خودشون میخوان بکنن انجام بدن، از جمله این بمب‌های کنار جاده‌ای که گذاشته میشد اکثرا توسط نیروی قدس سپاه انجام میشد. منم از اون جایی که خب از بچگی علاقه داشتم به نظام و ارتش و اینها، به کارهای نظامی و اسلحه و اینجور چیزا، دوست داشتم نظام و دیدم که به عنوان یه ایرانی یه فرصتیه که بالاخره یه کاری بکنم که شاید یه فرصت بهتری داشته باشم توی زندگی، یه کاری برای این مملکت بکنم، به خاطر اینکه این مملکت منو به عنوان یه آمریکایی پذیرفت و دوست داشتم که وارد ارتش آمریکا بشم. و دقیقا اون سالی بودش که همونطور که گفتم آمریکا خیلی احتیاج داشت. حالا تو برنامه قبلی من گفتم که آمریکا تمام سربازاشون و خیلی از سربازاشون رو بهشون زبانهای مختلف یاد میده، اون یکیش هم زبان فارسی بود. ولی علت اینی که آمریکا سراغ ماها می اومد میگفتش ببینید ما زبان رو ممکنه به سربازامون بتونیم یاد بدیم ولی اون قسمت فرهنگی و کالچر رو نمیتونیم به هیچ عنوان. این نمیتونه حتی مثلا یه سرنگ یا آمپولی نیستش که ما به اینا بزنیم بهشون یاد بدیم که چطور ارتباط برقرار کنیم، به خاطر اینکه احتیاج به ما داشت. و همینطور که ما یه زبان داریم، یه فرهنگ زبان داریم، اون فرهنگ زبان رو نمیتونستن به آمریکایی یاد بدن، واسه همین خیلی به ما احتیاج داشتن و من رفتم و به عنوان سرباز نظامی آمریکا وارد شدم و دوران مقدماتی و دوران آموزشی مقدماتی و پیشرفته رو آمریکا طی کردم و قراردادی که من باشون بستم قرارداد 8 ساله بود و خب 5 تا بودیم. ما انتظار نداشتم که به این زودی ما رو بفرستن اون ور. وقتی که آموزش ما تموم شد گفت شما 2 هفته وقت دارین که باروبندی رو ببندین و راهی عراق، که البته 3 تا از 5 تای ما رو فرستادن عراق و 2 تامون رو فرستادن افغانستان. و حالا من نمیدونم، به خاطر اینکه من دوران آموزشی به عنوان شاگرد نمونه قبول شده بودم، به خاطر اون بود که منو فرستادن یکی از
سری ترین مکانهای عراق یا شانسی بودش، اونشو نمیدونم، ولی فکر میکنم به خاطر اینکه بررسی کرده بودن پیشینه منو به خاطر اون بودش. ما خلاصه وارد شدیم اونجا و اولین جایی که ما وارد شدم به اسم کمپ بوکا بود. این کمپ بوکا یکی از مخوفترین و خطرناکترین کمپ های زندانی، دیتنشن فسیلیتی. دیتنشن فسیلیتی همون ترجمهش میشه بازداشتگاه موقت، حالت زندان چیز نداره، زندان واقعی نداره. از یه سری امکانات خیلی جزئی برخوردارن زندانیای اونجا و این دیتنشن فسیلیتی کمپ بوکا اگه دوستان گوگل کنن فیلماش هست، عکساش هم هست. به خاطر موقعیتی که داشت خیلی خطرناک بود، به خاطر اینکه یه تپه در کنار این کمپ بوکا بودش و اون موقع این نیروهایی که مبارزه میکردن با آمریکا تکتیر اندازهای از کشورهای مختلف به خصوص روس و اینا رو استخدام کرده بودن و شبا که ما میرفتیم اینا میزدن ما رو تکتیر اندازا. برای همین هم میگفتن که اصلا چیزای چراغ قوه و چیزایی که روشنایی داره اصلا روشن نکنید که شما رو بزنن. ما اونجا بودم وارد. یعنی روسیه‌ای کی استخدام میکرد روس ها رو که بیان اونجا مثلا آمریکایی ها رو بزنن؟ همونایی که بعد از اینکه آمریکا حمله کرد به عراق و عراق نیروش انداخت، اون نیروهایی که با آمریکا همون بمبگذاری نمی‌کردن، نیروهایی که شبه نظامیانی که حالا یه تعدادیشون جمهوری اسلامی بود، یه تعدادیشون هم نیروهای دیگه‌ای بودن که میخواستن عراق رو کنترل کنن، به دست خودشون بگیرن. یعنی جنگ موقعی که آمریکا به عراق حمله کرد اینطور نبود که جنگ تموم شد. خب جنگ چند سال بعد هم ادامه داشت، به خاطر اینکه یه نیروهایی که میخواستن عراق رو داشته باشن که اونها هم خودشون ضد نیروی بعث صدام بودن، اونا اومده بودن عراق و یه کارایی میخواستن بکنن که آمریکا اونجا رو ترک کنه و اونها بودن که حالا شاید نیروهای القاعده بود، نمیدونم. بالاخره خود دیگه بهتر از من شاید بدونی که این جنگ پول میخواد، یعنی اینکه به هر حال اینا مثلا الکی در راه رضای خدا کسی اصلا دستش نمیگیره. در عمل اینجوری نیست. کسی که دائما میخواد وارد جنگ بشه و به جنگه بعد حداقل جای خوابش و خورد و خوراکش تامین بشه و خیلی هم گرونتر تموم میشه وقتی که توی جنگ هست. یعنی وقتی که شما مثلا یه ارتشی دنبالت میگرده و یه جای امن‌تری بشه، بالاخره میخوام بگم یعنی هزینه داره این کار و این هزینه بعد از یه محلی تامین بشه. یعنی صحبت از یه نفر دو نفر نیست، صحبت از بالاخره یه جور ارتش مخفی هست که حداقل چند هزار تا در کل عراق چند هزار تا مثلا نیرو داره و اینا رو باید تغذیه بکنه. من فکر می‌کنم بیشتر طریق حالا ایران باشه، بیشترش از طریق جمهوری اسلامی بود، ولی ممکنه حالا اینجوری که شما میگی مثلا از جاهای دیگه هم بودن، ولی به هر حال یعنی یه دولتی پشتشون بوده دیگه. درسته فکر می‌کنی؟ بله دقیقاً همینطور. حالا به اونجا میرسم. دقیقاً همینطور که شما میگین. اونجا ما وقتی که با این زندانیا سر کار داشتیم، قبل از اینکه بریم سراغ زندانیا راجع به کمپ بوکا رو بله جالب اینجا بودش که من روز اولی که شروع کردم به کار تو کمپ بوکا رفتم، اون مسئول قسمتمون گفت که خب تو اینجا اومدی چه زبونی بلدی؟ گفتم من اینو بگم، رفتم شروع به کار کردم. یکی از کمپ بوکا تو بغداده؟ کمپ بوکا نه تو بغداد نیستش، تو حوالی بغداده. حوالی بغداده، نه داخل بغداد نیست، خارج از بغداده، نزدیک مرز، فکر میکنم نزدیک مرز عراق با یکی از کشورهای دور و برشه. دقیقا اون نمیدونم، حالا باید روی نقشه دید. اونجا رفتم و یکی از همین همکارای ما توی قسمت مدیکال بودیم. ما گفتش که تو چه زبونی صحبت میکنی؟ گفتم فارسی.
گفت برای چه آوردنت اینجا؟ ما اینجا ما اینجا زندانی فارسی نداریم، همه عربی هن. یه نگاه بهش کردم گفتم ای وای چه بلایی سر ما اومد. رفتم پلوی مسئول بخشمون و گفتم که ببین من عربی حرف نمیزنم، من فارسی حرف میزنم. یه نگاه به من گفت چه فرقی داره؟ فرقش نمیدونستن. گفتم ببین زبان فارسی کاملا با زبان عربی فرق میکنه و اونا من اینجا نباید باشم، اشتباه اومدم. خلاصه مکالمه کردن و اینا تا بالاخره یه جایی تو خود بغداد، بعد از تقریبا 2 هفته من اونجا بودم هیچی بیکار، بعد از 2 یا 3 هفته نامش اومد که ما ایشون رو لازم داریم. کجا؟ حالا این دفعه دیگه خود اصل لونه زنبور بود، کمپ لیبرتی، یکی از بزرگترین کمپ های عراق بود که کاخ خود صدام اونجا بود، کاخ الفاو صدام اونجا بود و چند تا کاخ دیگه، فرودگاه بین‌المللی بغداد اونجا بودش و جای اصلی بود. که اون کمپ لیبرتی در اصل کمپ مادر بود و کمپ های کوچیک کوچیکی اون تو بودن، مثل کمپ استرایکر و کمپی که من توش بودم داخل کمپ لیبرتی اسمش کمپ کامپاند 5 بودش، حالا اسمش یادم اومد بهتون میگم. کمپ کراپر بودش اسمش. اینا ولی همه این هستش. کمپ لیبرتی که شما رفتی این زمانیه که هنوز مجاهدین مثلا چند سال بعد رفتن اونجا دیگه، بگم 3-4 بله، سال بعد. مجاهدین هنوز تو اشرف بودن اون موقع. بله بله. هنوز نوری المالکی تصمیم نگرفته بود که کمپ اشرف از دست مجاهدین بگیره. سال من چون سال 2007 2011 آخر 2011 هم سالی بود که ببخشید میونی کلمت اومدم، نه خواهش میکنم بفرم. نیروهای آمریکایی عراق رو رسما ترک کردن و بعد از اون بود که دیگه زمزمه شد که بعد مجاهدین هم کمپ اشرف رو خالی کنن، چون پادگانی که محافظ مجاهدین بود تخلیه شد خود به خود. اون نیروهای آمریکایی که اونجا بودن توی اشرف تخلیه شدن و بعد از اونم گفتن که بعد اینجا خالی بشه اینا، بعد و موقتا بردنشون مثلا به کمپ لیبرتی. همین خواستم فقط بگم که چون کمپ لیبرتی خیلی هموطنان شنیدن اسمشو و ربط میدن به مجاهدین، خب به هر حال این قبل از اون هست. نه اصلا ربطی من نه. وسط صحبت های من هر سوالی که به نظرت اومد خوشحال میشم بپرسی، کمک میکنه که مسائل بهتر باز بشه. نه کمپ لیبرتی به هیچ عنوان ربطی به مجاهدین نداره. یه کمپیه که نیروهای متحد، یعنی مولتی نشنال فورس، وقتی که ما میگیم همون نیروهای ناتو بودن. اونجا ما نیروهای انگلیسی داشتیم، آمریکایی داشتیم، استرالیایی داشتیم، کره داشتیم، ترکیه داشتیم، تمام اعضای ناتو اونجا. البته 80% نیروهای اونجا آمریکایی بود، اصلا کنترل اونجا دست نیروهای آمریکایی بود. بعد داخل اونجا ما نیروی هوایی آمریکا رو داشتیم، ایرفورس داشتیم، نیوی داشتیم، اسپیشال فورسز داشتیم، FBI و CIA بود. خب البته اونا هیچ وقت نمیگفتن FBI CIA، ولی مامورانش اونجا بودن. رنجرهای نیروی ارتش آمریکا بودن و یه تعدادی نیوی سیلا هم حتی اونجا بودن تو کمپ های خودشون. این کمپ کراپر کامپاند 5 یکی از فوق سری ترین بازداشتگاه های عراق بودش. بهش میگفتن HVD، مخفف High Value Detention Facility، HVD یا همچین چیزی. که اینا اون قسمتی که من بودم، میگم چون باید سیکرت کلینس یا تاپ سیکرت کلینس داشتی که اونجا بودی. 2 قسمت بود اونجا، یه قسمتش مال حزب بعث بود، حزب بعث که گرفته بودن بود، و یه قسمتش هم که همه این سلول ها بغل هم بودش. البته سلول نبود، اینا حیات داشتن میتونستن بیرون. یه قسمتش هم همون سوساید بامرها، کسایی که بر ضد ارتش آمریکا بودن، بمبگذاری های انتحاری، کسایی که شبه نظامی هایی که القاعده و نیروی قدس استخدام کرده بود و بهشون پولای خوبی هم میداد
اونجا بودن. به اضافه جالب اینجاست اون 5 هموطنی که ایرانی که به اسم دیپلمات دستگیر کرده بودن، اونا قبل از من اونجا بودن. من فکر کنم یه دور و بر سال 2005 و 2006 اینا همون 5 دیپلماتی بودن که توی کنسولگری اربیل عراق اینا داشتن فرار میکردن. چون ببینید اربیل یه شهری بودش که نیروی قدس از طریق اربیل مهمات و بمب و پول و اینجور چیزا رو و افراد رو از اون طریق وارد عراق میکرد، کنسولگری اربیل. و اینا موقعی که داشتن حالا فرار میکردن یا آماده بودن برن، نیروهای مخصوص اسپیشال فورس حمله کرده بودن و این 5 نفر رو دستگیر کرد. البته بیشتر از 5 تا بودن، 5 تاشون مونده بودن. دستگیر کردن و آورده بودن اونجا. و علت این که منو میخواستن اونجا باشم به خاطر اینکه زبان فارسی رو بلد بودم. و البته این یه قسمتی از کارهای ما. حالا همینجا یه سوالی دارم ازت. یکی این که گفتی که اینا حقوق خوب میگرفتن به اصطلاح تروریستایی که استخدام میشدن. مثلا ایده ای داری یا مثلا چیزی دیدی که میدونی که حقوق خوب بهشون میدادن؟ بله ما اونجا با زندانیایی که صحبت میکردیم، ببینید توشون از عربستان سعودی بود، سودان بود. جالب اینه که اتفاقا عراقی توشون زیاد نبود. مال همین چیز بود دیگه، نیروهای القاعده بودن. و اینا من که میرفتم اونجا خیلی هاشون میزدن زیر گریه، صحبت میکردن که من از مترجم میپرسم اینا چی میگن، میگفتم بابا غلط کردیم، ما این کار کردیم، ما بدبختیم بیچاریم، به خاطر پول اومدیم اینجا. یعنی افشین جان میتونم به شما بگم 99% اصلا اعتقاد به این کار نداشتن. بعد چقدر حقوقش میده؟ مثلا اون پوله چقدر بود؟ چیزی دور و بر $3000 در ماه. بستگی داشت چه کاری میکردن، ولی اوریج به طور $3000 بهشون میدارن. بعد یه چیز دیگه هم گفتی که سپاه قدس به اصطلاح این سلاح و مهمات و تجهیزات از طریق اربیل یا اقلیم کردستان وارد عراق میکرد. اینم مثلا مدرکی دیدی اونجا ازش که بله پرونده اینا رو من خونده بودم. من دسترسی به پرونده اینا داشتم. جالب اینجاست که تو 2 تا از دادگاهی نمیشه گفت، ولی دادگاه تفهیم اتهام این 5 تا تو 2 تاش اینا هر چند وقت بار اینا رو می آوردن، بعد از اینکه بازجویی می شدن از اینا سوال می کردن که مطمئن بشن این بازجویی ها که انجام شده اینا قبولش دارن. توی 2 تا از دادگاه تفهیم اتهام اینا من مترجم بودم. اون 5 تا دیپلمات خودشون هم خوب یادشونه. حالا یه جاهایی بوده چه چیزایی اونا گفتن که یعنی اونجا دیگه اصلا اثبات شد که بله مثلا اینا برای سپاه قدس کار میکنن و نه اینا میگفتن ما دیپلماتیم. درسته. اینا میگفتن ما دیپلمات، گفتی که از طریق سپاه قدس از طریق کردستان سلاح وارد عراق میکرد. اینو میخوام ببینم که این مدرکی دست پسش مثلا چیزی هستش که بشه اثباتش کرد این موضوع رو؟ یعنی مثلا تو خود بله هست. بله هستش. بله چون تو خود اقلیم کردستان هیچ فعالیت تروریستی نداشت تقریبا تا اونجایی که من میدونم سپاه قدس. بیشتر تو خود محدوده بغداد و اون طرفا بوده دیگه کاراشون. درسته؟ بله اینا اصلا اینا از طریق همون ایران حتی یه تونل هم کشیده بودن که از طریق اون تونل این چیزای چون مرز رو کنترل میکرد آمریکا دیگه، از طریق مرز در روز زمینی که نمیبرن. اینا یه سری تونلایی زده بودن، از تونلای مخفی این مواد و اینا رو وارد میکردن. و من دسترسی به پرونده این 5 تا داشتم به خاطر که اونجا کار میکردم و اینا دسترسی به پرونده همه اون زندانیا داشتم. اینا فقط یه شماره داشتن، ما به اسم اینا رو صدا نمیزدیم. یه شماره ای داشتن، به شماره صداشون میزنن، ولی اسم تک تکیشون رو من میدونستم. و توی پروندهش نشون داده بودش، نوشته بود که اینا حتی جالبه یکیشون توی کیف سامسونتش یه مقدار دلار رو با یه ویسکی جانی واکر پیدا کرده بودن. اینا میگفتن دیپلماتیم، ولی دیپلماتی که
همون فارسیش هم به زور حرف میزدن. دیپلمات چجور شما چجور دیپلماتی هست که یک کلمه انگلیسی بلد نیستی صحبت کنی؟ و تحصیلاتشون من فکر میکنم یا سیکل بود یا دیپلم، در این حد. هیچ اصلا قیافشون به دیپلمات ها نمیخورد. ولی خب نیرو قدسی بودن دیگه، هر 5 تاشون نیروی قدسی بودن، اصلا مشخصه. اونا فکر میکنم دورور سال 2005 دستگیر شدن و چیزی دورور 2009 من فکر میکنم ایران برد و تحویل داد و ستد دیگه، آزاد شدن. چون همون موقع سفیر آمریکا با سفیر ایران که فکر کنم اون موقع سفیر جمهوری اسلامی قومی بود فکر میکنم توی عراق، اون چند تا دیدار داشتن که خود نیوری المالکی هم حضور داشت همون سال 2008 تو موقع ها. فکر میکنم تو اون مبادلات حتما شاید این خواستن که اینا رو پس گرفت، پسشون دادن، یعنی آمریکا اینا رو پس داد به ایران. اوکی، پس داد به ایران، بله. و یکی از معاملاتشون هم ببینید، کمپ اشرف اون موقع سال 2008 بود، اینا شروع کردن کمپ اشرف رو خالی کردن. و داستان کمپ اشرف اینه که یه روایتی هست که جمهوری اسلامی اونو کرد بهانه برای آمریکا که اگر شما نمیخواین ما این کمپ اشرف مجاهدین برای ما یه تهدید هستن و ما اگر هم کاری میکنیم میخوایم اینا رو از بین، اینا دشمن ما هستن، اگه میخواین مثلا ما دستمون از رو عراق ورداریم و این کارهایی که میکنیم نکنیم، شما باید این کمپ اشرف رو خالی کنین. این یه بهانه‌ای بود من فکر میکنم که آمریکا گرفت. از طرفی هم خب نوری المالکی پاپت خود جمهوری اسلامی بود دیگه، عروسک خیمه شب بازی خود ایران. من فقط در تایید صحبتت بگم که بعد از اینکه کمپ اشرف خالی شد حتی از لیبرتی هم رفتن، بازم قاسم سلیمانی اونجا میرفت عراق میومد دیگه، مثلا این دست جمهوری اسلامی تو عراق بود، پس اصلا ربطی به اونا نداشت. چه تهدیدی؟ بله بهانه بود. بله. بعد اون موقع من یادمه که اینا اتفاقا قرار بود منم یکی از دوستان من تو ارتش که یکی از ما 5 تا بود، تو همون کمپ اشرف مترجم بود و چیزایی هم که حالا تعریف میکنن از کمپ اشرف و اینا، اونا هم بماند. و نوری المالکی رفت سراغ این مجاهدین، گفت اینو باید بدین، این ملک ما متعلق به دولت عراق شما باید بدین. و اونا گفتن که نه، اینو صدام به ما داده. نوری المالکی گفت صدام بی خود داده، بدینش به من. و وقتی خالی شد کمپ اشرف که اون زمان موقع پروسس کمپ اشرف بودش که این داشتن انتقال میدادن، اون موقع من اونجا بودم که اتفاقا یکیشون رو آوردن اونجا که این مجاهدین رو، بنده خدا روانی هم شده بود این، و وقتی کمپ اشرف رو خالی کردن، کمپ لیبرتی رو استفاده کردن به طور موقت که اینا همشون خلع سلاح شده بودن، مجاهدین همشون خلع سلاح شده بودن، چون توی کمپ لیبرتی هیچ نیرویی به جز نیروهای عراقی که داشتن اینا رو تعلیم میدادن و نیروهای ناتو، هیچ کسی حق حمل اسلحه نداشت، فقط ما میتونستیم اسلحه حمل کنیم. و اشرف و وقتی که اون نیروهاشون رو آوردن از کمپ لیبرتی استفاده کردن به عنوان یک کمپ موقت که اینا رو پخششون بکنن توی اروپا، اینا رو خلع سلاح کردن و آوردن توی کمپ لیبرتی مدت نگه داشتن و بعدم فرستادنشون این بر اون بر. این از کمپ اشرف که من در جریانش بودم. و یکی از مترجمات، چون ما یه مترجم فارسی هم اونجا داشتیم، اینا سیویلیان بودن، ارتشی نبودن، اینا قراردادی ارتش آمریکا بودن که اینو فرستاده بودن. و این شخص یه شخصی بودش که تو آمریکا بزرگ شده، اصلا نمیدونست مجاهدین چی ان جریانش، اومده بود برای من تعریف میکرد. باور کنید تمام این چیزهایی که راجع به مجاهدین میگن که چطور با نیروهاشون رفتار میکردن، چطور اینا رو ازشون یه آدم
بیروح و بی‌حس و یه آدم اصلا روانی ساخته بودن، همش حقیقت داشت، همشون حقیقت داشت. خلاصه خب اینو بگذاریم از مثالی داری میتونی یه ذره بیشتر توضیح بدی راجع به این؟ بله مثلا این شخص میگفت ما اونجا که رفته بودیم اینا رو پروسسشون بکنیم و اینا، وقتی اینا می اومدن جلوی من میشستن صحبت میکردن که من ازشون سوال میکردم که جریان چیه، میگفت بالا سر هر کدوم از اینا یه دونه نیروی نظامی مجاهدین بود و اینا میخواستن مثلا جواب منو بدن، یه نگاه به اون میکردن، بعد یه نگاه به من میکردن، جواب به اون میدادن، صحبتشون کنترل میشد. و جالب اینجاست که اون یکی از اون دوستای من که تو کمپ اشرف کار میکرد، یه دونه از اینا رو که میخواست خودکشی بکنه آوردنش از کمپ اشرف بیرون توی اون لیبرتی. این مسئول اون بود و باهاش صحبت کرده بود و صداش اتفاقا ضبط هم کرده بود و بهش میگفت که خب مثلا جریان این شکنجه های این چیز، روزه های فکری و اینجور چیزا و اینا که میگفت همه رو میگفت همش حقیقت داشت، که ما با روزه فکری میکردیم و میومدیم اعتراف میکردیم این چیزا. من با گوش خودم شنیدم این مصاحبه رو یعنی که ضبط روزه کرد. فکری چیه؟ قضیه روزه فکری؟ ببین روزه فکری این بودش که شما طی روز به هیچ چیزی خب اینا رو که میدونی اصلا جدا میکردن از هم دیگه. بعد که تموم شد، بعد شما مثلا هفته یه مرتبه، روزی نمیدونم هر چند وقته باید میومدی میشستی و اعتراف میکردی که مثلا من به خواهر مهشید حس عشقی دارم. عجب. اگه میگفتی ندارم، میگفتن چطور تو که انسانی مگه میشنشش. مثلا تمام افکاری که شما از سرت گذشته طی روز یا هفته، باید میومدی اونجا اعتراف میکردی بهش و وقتی اعتراف میکردی اگه افکارت خوب بود و اگر افکار بدی داشت شما رو تنبیه میکردن. اینو بهش میگفتن روزه فکری. یه بله. همچین چیزی بود توش. در اینو من به یکی از اعضای جدا شده مجاهدین که در آلبانی جدا شده بود با اونم مسابقه کردم، آقای آتابای، ایشون هم توضیح دادن و همین صحبت‌های شما رو میگفتن. خب حالا برگردیم به همون کمپ لیبرتی، اون بازداشتگاه یا اون بازداشتگاه سری که آمریکایی‌ها داشتن توی کمپ لیبرتی قبل از اینکه مجاهدین برن و شما اونجا بودی. دیگه چی دیدی اونجا؟ دیگه چه چیزایی دیدی؟ و روز اولی که من اومدم اونجا مشغول به من 1 سال اونجا بودم و به خاطر موقعیتی که کلا دیتنشن فسیلیتی ها و بازداشتگاه ها داره، هیچ یونیتی رو، هیچ رسته ای رو اونجا بیشتر از 6 ماه نگه نمی‌داشتن، ولی به خاطر اینکه به من احتیاج داشتن من اونجا نزدیک 1 سال بودم و طی بودنم اونجا من با 3 تا یونیت کار کردم، 3 تا یونیت مختلف که گارد ملی بودن کار کردم با اونا. اولین یونیتش که اومدم به من گفتش که میدونی کی اینجاست؟ آمریکایی بودا. گفتم که نه کی اینجاست؟ گفت طارق عزیز اینجاست. برای میگفتم واو عجب جایی اومدین. و کلا حزب بعث اونجا ببینید همشون اونجا بودن، اون 52 تا دک کارت که دیدین اکثرشون اونجا بودن. تنها کسایی که من ندیدم صدام بود و برادرش، به خاطر اینکه قبل از اینکه من وارد اونجا بشم اینا رو اعدام کرده بودن. ولی اونجا افراد خب همه تمام سران حزب بعث اونجا بودن دیگه. طارق عزیز که خب اونجا بود سرشون، بعد سلطان هاشم که وزیر دفاع عراق بود اونجا بود، علی شیمیایی اونجا بود. خب اون 5 تا دیپلمات هم که بودن، البته 5 تا دیپلمات جاشون سوا بود، با این حزب بعث نبودن. اونا اونجا بودن. وزیر استخبارات عراق، همون وزیر اطلاعاتش اونجا بود. همه بودن دیگه، همه حزب بعث اونا اونجا بودن. و یکی از وظایفی که من داشتم این بودش که این زندانی ها ماهی هفته یه روز اینا به خانوادهشون میتونستن زنگ بزنن، باشون صحبت کنن
اگه خب فارسی صحبت میکردن که من احتیاجی نبود، خودم میرفتم و تلفن میدادیم بهشون، زنگ میزدم، مطمئن میشدیم که صحبتهایی که میشه صحبتهای خارج از پروتکل ارتش و آمریکا نباشه که اطلاعات ندن. و اگرم عراقی بودن که خب مترجم عراقی میبردم با خود، میبردم اونجا، اینا باهاشون صحبت میکردن. و اکثر خانواده اینا یا تو اردن بودن یا تو مراکش بودن، دبی بودن، عربستان سعودی بودن. خیلی خیلی کم پیدا میشد که خانواده های اینا توی خود موسل یا تکریت باشن. اگرم بودن اونا مثلا رده های پایین حزب بعث بودن. و به خاطر اینکه این وقتی که عراق حمله شد، این خانواده ها همه پولا رو برداشتن و رفتن و نوری المالکی این حزب بعث رو گرفته بود، گذاشته بود اونجا به خاطر اینکه این پولا رو میخواست بگیره، پولایی که پولای صدام رو میخواست از دست اینا بگیره. و اینا وقتی که باشون میشستم صحبت میکردم، همشون متفق القول بودن که چرا ما رو این تو گرفتین، چرا ما رو گرفتین گذاشتین اینجا. خیلی خب اومدین صدام رو از قدرت انداختین پایین، ما رو گرفتین کردین تو. ما مملکتمون رو دوست داریم، دوست داشتیم، ما وفاداریم به مملکتمون. اگر هم تو حزب بعث بودیم، خب یه سریشون واقعا وفادار به صدام بودن تا آخر عمرشون، حتی موقعی که اعدام شد. یه عده‌شون گفتن ما مجبور بودیم تو حزب بعث باشیم، اگه می اومدیم بیرون صدام دود ما رو به باد میداد، ما رو میکشت با خانواده هامون. حالا که رفتین، ما داریم میبینیم چطور ارتش عراق ضعیف و ضعیفتر داره میشه و نیروهای القاعده و ایران حتی دارن از این سوء استفاده میکنن، اومدن مملکت ما رو کنترل میکنن. دقیقا این یه فلشبک یاد من انداخت که چطور زمان انقلاب وقتی جمهوری اسلامی اومد، چطور نیروی ارتش ایرانو از هم پاشوند و یه سپاه گذاشت کنارش و چقدر فرمانده ها و ارتشبدهای خوبی و ما از دست دادیم، مثل جهانبانی ها، نصیری ها از دست دادیم و ارتش ما اونجوری اومد از بین رفت که صدام به خودش اجازه داد حمله کنه. همین بلا سر ارتش عراق هم اومد. و اینجا من توی پرانتز بگم اون موقع شاید من زیاد توی بحبوحه این مسائل بودم متوجه نبودم، ولی الان اگه نظر شخصی من رو بخواین، ببینید حمله به عراق خب میشه راجبش بحث کرد که آیا درست بود یا نبود. اولا که صدام سلاح‌های کشتار جمعی داشت. برای دوستانی که خیلی میخوان حقایق رو بدونن، یک کتابی هست به اسم صدامز سیکرتس، سیکرت های صدام. نویسنده این کتاب جیورجس سادا هست. این جیورجس سادا آسوری بودش و یکی از افسرهای ارتش نیروی هوایی عراق بود و این به قولی دست راست صدام حساب میشد. و توی این یک کتاب، این الان آمریکاست، حالا نمیدونم هنوز زنده است یا نه، اینو گوگل کنید هست کتابش. توی این کتاب نوشته که صدام داشت سلاح‌های کشتار جمعی داشت، ولی خب قبل اگر آمریکا اینا رو پیدا نکرده، پیدا نکردنش دلیل بر عدم وجودش نیست، داشت یه همچین چیزی. و قبل از اینکه آمریکا حمله کنه اینا همه رو فرستاد کشورهای دور و بر. بگذاریم، این کتاب هستش که حقایق توش نوشته شده. و اینو میخوام بگم که ببینید حمله به عراق میشه راجبش بحث کرد. کسایی هستن که اصلا میگن که نباید به عراق حمله میشد، به خاطر اینکه صدام موقعی که در قدرت بود خوب کنترل میکرد. ببینید اکثریت جمعیت عراق شیعه بودن اون موقع، 60% شیعه بودن، 40% سنی. اونو من کاریش ندارم، ولی الان سال 2025 من
چیزهایی که دیدم، روشی که کنترل کردم، میتونم بگم که آمریکا خیلی اشتباه کرد در نوع کنترل بعد از حمله. ما اونجا نیروهای ناتو یا نیروی آمریکا، ما اونجا تصمیم گیرنده نبودیم، ما زندانبان نیروی المالکی بودیم اونجا توی اون کمپ. کار آمریکا، کار ماها، کار افراد CIA، FBI یا بازجوها این بودش که این اطلاعات رو از نیروهای بث و این القاعده و یا نیروهای قدس بگیرن، این اطلاعات رو آنالیز کنن، تجزیه تحلیل کنن، تحویل دولت عراق بدن. همین. ما تصمیم گیرنده نبودیم اونجا. برای همین نوری المالکی اومد روی قدرت و این زمانی بودش که گیت ها، درها، دروازه های عراق باز شد برای نیروهای قدس و ایران و اومدن اونو کنترل کردن. و اینو اون موقع ببینید سال 2008 من سال ژانویه 2008 جنوری 2008 اومدم تو کمپ لیبرتی. اون موقع طارق عزیز با من میشست، حتی صحبت میکرد، با هم میشستیم، برای ما سیگار روشن میکرد و میکشیدیم و صحبت میکردیم اینا. طارق عزیز اون موقع میگفت خدا لعنت کنه نوری المالکی رو. به عراقی میگفت، به انگلیسی هم میگفت خدا لعنت کنه نوری المالکی رو، داره این کشور رو به باد میده. چرا اینا ما رو گرفتن کردن این تو؟ بذارید ما بیایم بیرون، این ارتش رو بازسازی کنیم، نذاریم این مملکت از بین بره. خیلی خوب، صدام رفته، ما میایم با نیروهای آمریکایی کار میکنیم، بذارید ما ارتش رو درست کنیم. که نمیکرد، نوری المالکی نمیکرد. من این نکته به صحبتات اضافه کنم مارکو جان. ببین نوری المالکی، شما در زمان بوش رفته بودی عراق، درسته؟ جورج بوش رئیس جمهور بود. زمانی که اوباما اومد چند ماه بعدش در عراق یه انتخاباتی انجام شد. انتخابات انجام شد و نوری المالکی رأی نیاورد. انتخابات معمولی، یعنی انتخابات دوره‌ایشون انجام شد، نوری المالکی رأی نیاورد و نماینده سنیا، نماینده احزاب مخالف نوری المالکی که ایادعلاوی به اصطلاح سرگروهش بود، اون بعد نخست وزیر میشد و خیلی درگیری بالا گرفت و اصلا اینا زیر بال نمیرفتن، تا اینکه با همین جو بایدن رفت عراق و مجبور کرد ایادعلاوی و اون حزب مخالفو که قبول کنن نوری المالکی مثلا نخست وزیر بشه. یعنی میخوام بگم که یه دستای پشت پرده‌ای واقعا بود که داشت این کارو میکرد از طرف خود آمریکایی ها. حتی میخوام بهتون بگم حالا الان دیگه صحبتای دیپ استیت اینا داره میشه توی آمریکا، هیچ دور از ذهن نیستش که اون زمان هم، چون اون اشتباهاتی که داری ازش نام میبری که میگی که اشتباه شد، اشتباهات زیادی کرد آمریکا در نحوه اداره عراق، واقعا این اشتباهات دیگه اشتباهات مدیریت شده بوده برای اینکه یه جریان خاصی رو جلو ببره. یعنی اینی که مثلا جمهوری اسلامی اینقدر دستش باز بود توی عراق، این خب این نبود که آمریکا زورش به جمهوری اسلامی نمیرسید، این بود که یعنی شما دیدی همچین چیزی دیگه. یعنی آمریکا، ارتش آمریکا که کاری نداره براش که جلوی جمهوری اسلامی بگیره اونجا. فکر میکنم که یه مقدار این اشتباهات مدیریت شده بود، یه جور سوء مدیریت شده میشه بهش گفت. یه همچین چیزی حس کردی؟ همچین چیزی اون مدتی که من کاملا با شما موافقم و میشه گفت بله حقیقت داره، اشتباه حساب شده بودش. بله، آمریکا براش هیچ کاری نداشت که جلوی این چیزها رو بگیره و حتی نوری المالکی رو بشونه سر جاش. الان که دارم سال 2025 که دارم میبینم این دموکرات ها با روابط زیرزیرکی که داشتن، شما ببینید الان چطور دارن جلوی این گرین کارت ها و چیزا رو میگیرن. اون زمانی که اوباما وقتی که اومد قدرت رو دست گرفت، اولین کاری که کرد بودجه وزارت دفاع رو کم کرد و اینا همش حساب شده بود. دقیقا من با شما موافقم. نوع رفتار، نوع روش اداره عراق، چه در افغانستان چه در عراق، حساب شده بود. من میتونم این اشتباه رو تصحیحش کنم که این اشتباهی نبودش. ببینید اشتباه در کل بود، ولی
اشتباهی نبودش که از روی ندانمکاری یا سهل انگاری یا عدم اطلاع باشه. اطلاع داشتن و حساب شده بودش. الان من اینو میتونم بگم که حساب شده بود و حتی میتونم من بیشتر از اون خیانت کردن. ببینید کسایی که پشت پرده اینا بودن به اون سربازای بیچارای آمریکایی که دست پاشون رو قطع کردن، ببینید دست پاشون قطع شده، سوختن، یعنی واقعا یه مرده متحرک شدن، به اونا خیانت کردن اونا. ببینید من به عنوان سرباز ارتش آمریکا که به اون پرچم قسم خوردم وفادار موندم، حساب ارتش و سربازای آمریکایی رو با اون سیاستمدارا باید جدا بکنید. یه عده ممکنه ما رو به ما بگن شما مزدور بودید. من بارها شنیدم حتی از زبون هموطنان خودم هم شنیدم تو خیانت کردی، مزدور بودی. من زمانی که عراق بودم افشین جان یه دونه گلوله از تفنگم در نرفت، در حالی که همیشه تفنگ من همراهم بود. من همیشه مسلح بودم، به غیر از زمانی که داخل سلول می شدیم نباید می بردیم. ولی یک دونه به خاطر اینکه کار من اون کار نبود. کار من سیویل افیر بودش، روابط عمومی بودش. کار قسمتی که ما داشتیم، ما حق و حقوق زندانی ها رو بهشون میدادیم و خب در کنارش بازجویی میشدن دیگه، مشخصه. ولی میخوام بگم که اون زمانم ببینید زمان 2000 همون از سال 2002 تا 2007-8 بدترین زمان بودش که ارتش آمریکا بیشترین تلفات داد، به خاطر اینکه این هامویا، همین هامر، ماشینای ارتشی اون موقع که دیگه اصلا از رده خارج شدن، مثل همون جیپای قدیمی کروکی منتها مجهز بودن. اون موقع اینا هیچ پوششی نداشتن که محافظت کنه. این هامویا توی جاده میرفتن روی بمب زیرش منفجر میشد، اینا چپه میشدن و هرچی داخل اون هامی بود اینا جزغاله میشدن، به خاطر اینکه نمیتونستن بیان بیرون، میسوختن، پوستاشون از بین میرفت، اصلا آتیش میگرفتن اینا همش. و این منو یه مقدار ناراحت، واقعا هنوز که هنوز ناراحت هم از این موقع این سیاست هایی که دولت آمریکا در اون موقع گرفت، هم به خودش خیانت کرد هم به عراق. اینو به عنوان یک کسی که من آزادم توی این مملکت این حرف بزنم میزنم. اون موقع سال 2010 اینا میپرسیدین، من میگفتم نه، اشتباه کردن. ولی الان که میبینم، حتی بعد از این که من بهت گفتم، بعد از این که من رفتم توی DLI، اون مرکز زبانهای خارجی که اونجا مدرس بودم، وقتی رد پای جمهوری اسلامی رو دیدم، اونو دیدم و جاهای دیگه رفتم دیدم، الان که سال 2025 من نشستم اینجا این پازلا رو پرا هم دیگه میذارم، میبینم که واقعا رد پای خیانت رو دارم میبینم. یعنی رد پای یک سری افرادی که به خاطر پولهایی که میخواستن در این جنگ رو انداختن، یا یه سری کسایی که واقعا وظیفه داشتن که آمریکا رو قدرتش رو بیارن پایین و بشکنن اون امپراتوریش رو، این کار کردن. یا به ایران مثلا یه فضایی بدن که بتونه مثلا تو عراق انقدر نفوذ پیدا بکنه. یعنی اصلا اگه صدام سر کار بود انقدر جمهوری اسلامی نمیتونست نفوذ پیدا کنه توی عراق که بعد از اینکه صدام بردن. حالا میخوام اگه نمیخوام چیزی جا بیفته، اگه فکر میکنی لازم یه برنامه دیگه با هم حتما ضبط میکنیم راجع به اینکه بعد از اینکه به هر حال شما وارد این کمپ شدی، همینجا توی یک سال کاملا همش همینجا بودی به طور کامل، ولی خب مثلا اگه بشه به لحاظ زمانی به اون بگی که مثلا ماه اول، ماه دوم، ماه سوم چی دیدی اونجا و همینجوری به ترتیب تا رسید به آخرین ماهی که اونجا بودی، میتونی همچین تایملاینی به اون بگی؟ بله. ببین اونجا حتی ما زندانی های خانوم هم داشتیم. یه سری افرادی بودش که مثلا ما اونجا یه خانم پیرزنی داشتیم اونجا بودش، من از مترجم پرسیدم این اینجا چی کار میکنه؟ گفت که اینو توی حیات خلوتش
تو حیات پشت خونش جنازه پیدا کرده بودن، دفن شده بود اونجا. یعنی به این خانم پول داده بودش القاعده یا هر کسی دیگه ای که شما مثلا این زمین حیات خلوت تو به ما اجاره بده، ما این جنازه ها رو دفن کنیم اینجا. یه همچین چیزی بودش. و یه سری آدما اونجا بودن که واقعا اکثرشون گریه میکردن و پشیمون بودن از کاری که کرده بودن، ولی خب موضوع بودن دیگه، پول گرفته بودن. جالب اینجاست، یه پسره اون ماهای اول اونجا بودش، یه پسره اونجا بودش 14 سالش یا 16 سالش، یه همچین چیزی بود. این اونجا بود، جزء زندانیا بود. گفتم این اینجا چه کار میکنه؟ گفت این مغز کامپیوتره. و داستان از این قرار بودش که توی عراق این میخواسته وارد ارتش بشه، یه کسی بوده که دوست داشته نظام و اینا، وارد ارتش عراق میخواسته بشه، اینو واردش نمیکردن، میگفتن تو هنوز سنت قانونی نیست و اینا. بعد از اینکه و این خب تو کامپیوتر یه عجوبه ای بود. وقتی که عراق حمله کرد، این میفته دست القاعده، یعنی دستش نمیفته، القاعده اینا رو رکروت میکنه، این میارنش و اصلا کار این کار کامپیوتر بودش اونجا. و جالب اینجا که سیگار هم میکشید، سیگاری بود. و اینو مثلا وقتی میخواستن بیارن ازش بازجویی کنن، میگفتش که اگه به من سیگار ندین من با شما حرف نمیزنم. خب به عنوان پروتکل های ارتش آمریکا، به خاطر اینکه آمریکا وقتی به هر جا میره قانون اون مملکت رو اجرا میکنه، قانون خود آمریکا رو اجرا میکنه و طبق قانون آمریکا اون چون زیر 18 سال 21 سالش بود نمیتونست سیگار بهش بدن بکشه. حالا بعدها بهش دادن، رازیش کردن و اینشو من نمیدونم، ولی ببینید این القاعده بهش گفته تو دوست داری تو ارتش باشی، بیا ما به تو اسلحه میدیم، به تو آموزش نظامی میدیم و اینا، فقط از این به قول معروف اطلاعات این و اون چیزی که از کامپیوتر بود؟ این عراقی بود. عراقی بود. عراقی بودش. بله عراقی بودش. مثلا بغدادی بودم. بله خیلی جالب بود. یعنی برای اون اولین باری هم که اون 5 تا دیپلماتو که من اونجا بودن، ببینید توی اولین دادگاه تفهیم اتهامشون اون موقع یکی از سوالایی که این جنرال نیرو هوایی ازش پرسید، از یکی از اون دیپلمات ها به اسم قول خودشون پرسید، گفت شما توی بازجوییت گفتی که اسرائیل یک غده سرطانی باید کنده بشه، تو این حرف رو زدی؟ برگشت به من گفت، من ترجمه، گفت این حرف من نیست، این حرف رهبر معظم ما امام خمینیه که گفته بودش، این حرفی نیستش که من زده باشم، اون رهبر ما اینو گفت. و بله خیلی شجاعانه نشست گفت بله من این حرف رو زدم. هیچ واهمه ای هم نداشتن از این که بگن این حرف رو. و میگم همونطور که اینا ولی واقعا اینو میخوام بگم که نوعی که ما دوره دیده بودیم، با اینکه خب من میدونستم اینا نیروی قدسی بودن و نیروی قدس بودن و اختلاف نظریم که من باشون داشتم و شاید ناراحتی که داشتم، ولی باور کن افشین جان، هر موقع من وارد این سلول می شدم تمام اون افکار، عقاید شخصی خودم رو پشت سلول می ذاشتم. وقتی وارد می شدم با اینا به عنوان یک انسان برخورد می کردم، به عنوان یک هموطن ایرانی برخورد کردم. و اگر هم امیدوارم اون 5 نفر که الان ایران هستن حتما میدونن مارکو باشون چطور رفتار میکرد. بعد چی میگفتن اونا؟ مثلا همینجوری بهشون نمیگفتی خب مثلا شما برای چی این کار کردین، یا مثلا یعنی تو بازجویی چیزی هستش که بتونی بگی الان توی برنامه؟ اینا هیچ وقت البته نگفتن ما نیروی قدسی هستیم. و البته یکی از چیزایی که من پشم میکنم، اون موقع به ما میگفتن که نباید بجز کارتون با اینا صحبتهای دیگه نکنید، اجازه ندارید. ولی خب توی صحبتاشون
هر 5 تاشون از کاری، یکی 2 تاشون پشیمون بودن از کارایی که کرده بودن و اون 5 تا باور کن همون هر 5 تاشون من میتونم به شما بگم به کاری که میکردن اصلا اعتقاد نداشتن، به خاطر پول این کار رو میکردن و خب پشیمون بودن دیگه. اونا گفتن، ولی در عین حال به زبون نمی آوردن که به خاطر اینکه میدونستن یه روزی بعد از اینجا. مثلا اهل تهران بودن، اهل کدوم شهر بودن؟ یکیشون مال آبادان بود، مال جنوب بود، ولی آره یکیشون فکر کنم مال یزد بود چون لهجه اونجایی داشت، یکیشون هم جنوبی بود، بقیهشون هم همه مال تهران بودن. بله. اینا بیشتر با خانواده هاشون صحبت میکردن و وقتی که من تلفن رو میدادم دستشون صحبت میکردم، 1-2 مرتبه هم حتی بهشون تذکر دادم که نگین کجایین، نباید بگین کجایین و اینها. یعنی با خانواده‌شون تو ایران صحبت میکردن؟ بله بله، تو پس این خانوادهشون امکانم باید. بهشون داده بودن. بله، با تلفن ماهواره‌ای خود بعد آمریکا. رسیدگی به زندانی‌ها چجوری بود؟ مثلا غذاشون، جای خوابشون، جای مثلا نگهداریشون چه مدلی بود؟ ببینید، رد کراس بالا سر ما بود. هر چند وقت یه بار صلیب مامورای سرخ. صلیب سرخ می اومدن اونجا، میرفتن اصلا با زندانی ها چیز میکردن، مصاحبه میکردن. اولا که این زندانی ها هر چی که خانواده هاشون براشون میفرستاد ما اینا رو بازرسی میکردیم، بهشون میدادیم. یادم طارق عزیز عاشق این پودرای نسله بود. 2 تا چیز رو طارق عزیز دوست داشت، 2-3 تا. یکیش سیگار مارلبورو قرمز بود، یکی مجله ونیتی فیر بود، یه داستانی داره اونم میگم، یکی هم نسله. اینا رو دوست داشت. و نه، وضعیت غذاییشون خوب بود، وضعیت غذایی خوب بهشون میدادن و خودشون هم بعضی موقع اصلا اونجا میپختن غذا و اینا. خانواده هاشون هفته 1 مرتبه می اومدن به دیدنشون، اونایی که خانوادهشون تو عراق بود. اگر مریضی چیزی داشتن، درمانگاه اونجا بود و میگم صلیب سرخ اونجا بازرسی میکرد و میومد میرفت با اینا صحبت میکرد. اگر اعتراضی یا شکایتی داشتن به اونا میگفت و صلیب سرخ شدیداً در نظر داشت اینا رو. نه، وضعیتشون خوب بود، بهشون میرسیدن، سلولای جداگانه خودشون رو داشتن، هیچ نه شکنجه‌ای در کار بود نه چیزی، هیچی نبودش، هیچ چیز خاصی ما ندیدیم. تقاضایی که داشتن تقاضاشون رو عنوان میکردن، بررسی میشد بهشون، به خاطر اینکه همونطور که گفتم افشی جان، اینا بهشون میگفتن های ولیو دیتینیز، یعنی بهشون یه سری پریویلیج هایی داده میشد. پریویلیج امتیازاتی مثلا یه داده امتیازات میشد. خاصی داده میشد به خاطر موقعیتی که داشتن، به خاطر اطلاعاتی که داشتن. اینها اونجا بودن و خب اینا بهشون رسیدگی یعنی میشد. حتی اون بخش تروریستش هم اینجوری بود، مثلا تروریستای خاصی بودن اونوری. تروریستای خاصی بودن. بله. بله. خب داشتیم ما یه جای دیگه داشتیم بهش میگفتن جنرال پابلیک، جی پاپ. اونا معمولیاشون بودن، ولی اینایی که ما داشتیم اینجا اینا مخصوص بودن. خب مارکو جان، ما برنامه این هفته رو اگه موافق باشی الان تموم میکنیم این برنامه رو، ولی میدونم که گفتگوهای جالبی داشتی با علی شیمیایی و طارق عزیز و اینا، بله. خواستم که اینا رو مثلا تو برنامه بعد و اینکه چطور خب خود سربازان آمریکایی وضعیتشون چجوری بود، چی دیدی از ارتش آمریکا در اون مدتی که توی عراق بودی، اینا رو میذاریم برای برنامه بعدی اگه موافق باشی. من در خدمتتون هستم، موفق بشین. سپاسگزارم از حضورت و تا برنامه بعد. قربان شما. خدا بدرود. حافظ. بدرود.